برای خیلی از ما در همین جامعه افغانی اتفاق افتیده است که تحت تأثیر اخبار جعلی قرار گرفتیم و این اخبار تانسته ما را به شدت متأثر کنه، همراه با استرس، اضطراب، نگرانی شدیم و اگر ما تفکر انتقادی داشته باشیم در حقیقت به هر اطلاعات و داده اجازه ورود به ذهن خود نمیتیم، یا اگر این اتفاق هم افتاده باشه بیشتر او را پردازش میکنیم تا که راستی آزمایی هم صورت بگیره. مهمان عزیز ما آقای دکتر مطهر هستند، ایشان مربی توسعه فردی هستند و به اتفاق ایشان در رابطه با تفکر انتقادی صحبت هایی را داشته باشیم. آقای دکتر، عرض ادب و احترام دارم. به نام خدا، عرض ارادت و احترام خدمت شما و همکاران عزیز بیننده‌های محترم این برنامه. امیدوارم که شنبه خوبی آغاز کرده باشیم همه و هفته پربار داشته باشیم انشاءالله. در خدمت هستیم. ما در خدمت شما هستیم، خیلی خرسند هستیم که بار دیگر شما را در این برنامه در کنار خود داریم و انشالله که صحبت‌های خوبی هم برای بینندگان عزیز خود تقدیم بتونیم. باید اینطور، تفکر انتقادی به چه معنا هست؟ تفکر انتقادی به معنای مختلف میتونه باشه. ساده ترین تعریف که میتونیم از تفکر انتقادی داشته باشیم یا تفکر نقادانه، این که ما اطلاعات و ایده و رویدادها را مورد تحلیل و بررسی و ارزیابی قرار بدیم و در مورد آن تصمیمی دقیق و همه جانبه بگیریم. یعنی ایده یا اطلاعات یا رویدادها و اتفاقاتی که پیش می آید یا ما مواجه میشیم، اینها را تحلیل و بررسی میکنیم، ارزیابی میکنیم، سنجش میکنیم، به قول شما راستی آزمایی میکنیم و در نهایت به یک درک بهتر یا جامعتر یا همه جانبه تر از یک موضوع پیدا میکنیم و در موردش تصمیم میگیریم و واکنش نشان میدیم. یا به عبارت کوتاه‌ترین یک جمله اگر بگوییم که نگاه متفاوت به موضوعات. بعد اگر کتابی تر بگوییم که فرایندی است که آدم ها یا انسان ها تلاش میکنه که خطاهای شناختی و ذهنی را راجع به یک موضوع یا یک پدیده به حد اقل برسانه تا خروجی این تفکر و نگاه ما اطمینان بخش و قابل استفاده باشه. بسیار تشکر از شما، بسیار توضیح مناسبی و عام فهم نسبت به تفکر انتقادی. تا چه اندازه این مسئله در زندگی مدرن ما میتونه اهمیت داشته باشه؟ در زندگی مدرن ما جز کلیدی ترین مهارت های قرن 21 شناخته میشه. یعنی بین 4-5 تا مهارت کلیدی و اساسی و بنیادینی که یک انسان قرن 21 در فضا و شرایط جامعه قرن 21 زندگی میکنه باید داشته باشه و اگر نداشته باشه زندگی خود باخته، این تفکر نقادانه یا انتقادی است که انسان از بین اون خیروارهای از اطلاعات، به قول شما بمباردمان اطلاعاتی و اتفاقهای گوناگون و دوراهی هایی که انسان هر لحظه مواجه میشه نجات میده و از جهل و تاریک اندیشی و تعصب کورکورانه و اینها رهایی میبخشه و در نهایت انسان در بلندای در قله قرار میگیره که ابعاد و موضوعات و مسائل به شکل خیلی زیبا، جامع و روشن میتونه ببینه و تصمیم بگیره. از نگاه یک جانبه محدود و کورکورانه به موضوعات و پدیده های زندگی نجات پیدا میکنه. بله، خیلی مهم. بله، تشکر از شما. آقای دکتر، در جامعه افغانی ما به ندرت شاهد افرادی هستیم که تفکر انتقادی نسبت به یک مسئله یا یک موقعیت یا داده ای داشته باشن. متاسفانه خیلی زود تحت تاثیر یک اطلاعاتی قرار می گیرن و هیچ به دنبال این نیستن که کذب و یا واقعیت این مسئله برایشان روشن شد، چون اگر ما چنین تفکری رو نداشته باشیم نسبت به یک مسئله، این تبعات منفی از او خیلی میتونه آسیب زننده باشه. چرا در جامعه ما تفکر انتقادی خیلی حضورش و وجودش در افراد کم رنگه؟ خب اینا جز پدیده های مدرن است یا جهان مدرن است که محصول یک فرایند طولانی تاریخی که رویشان کارهای بسیار گسترده انجام شده در ابعاد مختلف، از آموزش شروع تا فرهنگ سازی، رسانه ها و کارهای علمی تحقیقی و دانشگاهی انجام شده تا جوامع به این جایگاهی برسه که مباحث تفکر نقادانه در جامعهشون شکل بگیره، جان بگیره، پرورش پیدا کنه و ثمر بده. طبیعی که این خود به خود در جامعه ما متولد نمیشه یا رشد نمیکنه، باید روش کار شه و برنامه داشته باشه. دوستان مثل شما
رسانه ها و همینطور افرادی قلم به دست فرهنگی ما، نخبگان ما باید دست به کار شوه و از خانواده تا مکتب تا دانشگاه تا فضای اجتماعی ما کار شوه تا این مباحث در جامعه ما جا باز بکنه و مردم با این مباحث آشنا شوه، ذهنشون درگیر شوه و از پیامدهای مثبت یا دستاوردهای خوبی این مباحث در زندگی خود بهره مند شود. چون در جامعه ما هم چون مباحث خیلی نبوده، مثلا وقتی تفکر انتقادی یا نقادانه در جامعه مطرح میشه، مردم گریزان از همچون بحثی ایر به دیده بسیار منفور میبینه. یعنی یک آدمی مثلا بدبین، یک آدمی که انتقاد میکنه، اعتراض میکنه، مثلا آدم ها رو زیر سوال میبره یا یک سری باورها و ارزش ها رو زیر سوال میبره یا شخصیت آدم ها رو، یعنی تفکر کاملا بدبینانه یا منفی نسبت به تفکر انتقادی در جامعه ما شکل گرفته. در حالی که برعکس از این کاملا تفکر نقادانه، یعنی که یک موضوع را از اون به اصطلاح بنبست یا تاریکی نجات بده، در روشنایی قرار بده. به جایی که یک موضوع، یک حرف، یک نظر، یک دیدگار، یک سر اطلاعات ما بسته، سربسته، بدون پرسش، بدون چک کردن، بدون بررسی و تحلیل بپذیریم و قبول بکنیم و در زندگی خود تطبیق بکنیم که نمیدانیم واقعا چی است و چی میکنه در زندگی ما، وقتی این سربسته قبول میکنیم ممکنه پیامدهای خیلی منفی داشته باشه. وقتی ما میگیم خب چرا، از کجا شد، چرا این گناه هست، چرا چیز دیگه ای نباشه، آیا واقعا این چیز هست که ما میخوایم، امثال اینها، وقتی همچون پرسش ها مطرح میشه، در واقع ما سر و ناسره میکنیم، عیب و نقص ها را، پیچیدگی ها را یا به عبارت نواقص از بین میبریم، اون نتیجه سوچه و ارزشمند و پاک تمیز دریافت میکنیم، وارد ذهن خود میکنیم، وارد زندگی خود میکنیم، بر اساس او عمل میکنیم و یک زندگی و دستاوردی خیلی عالی رقم میزنیم. بله، تشکر از شما. زنده و سلامت باشین. دو موقعیت ما میخوایم که شما بیشتر تمرکز داشته باشین، چون متاسفانه آنچه تبعات منفی هست از این دو ناحیه خیلی بیشتر میتونه متاثر باشه در مواجهه با اخبار و اطلاعاتی که حالا از منابع مختلف یا از افراد مختلفی به سمع و نظر ما میرسه، که حالا میتونم من اینگونه بگم به یقین که اخبار جعلی هست، چون تفکر نقادانه بیشتر در چنین موقعیتی میتونه خودش رشد بده و مورد توجه قرار بگیره. یکم در بحث حل مسئله هست. آقای دکتر، این دو موقعیت چقدر میتونه اهمیت داشته باشه در جغرافیای فرهنگی نظیر افغانستان؟ اهمیتش که فوق العاده بالاست، مخصوصا در شرایط فعلی، یعنی قرن 21، که ما در معرض رسانه های گوناگون و متعدد اجتماعی قرار داریم. یعنی بی نهایت اطلاعات در روز با ما سرکار داره، یعنی وارد دنیای ما میشه، وارد ذهن ما میشه، بر حال ما رو، وقت ما رو میگیره، حال احساس ما رو تغییر میده، فکرهای تولید میکنه، منجر به تصمیمات میشه و در نهایت زندگی ما رو شکل میده. بعد اینجایی که ما تفکر نقادانه وقتی داشته باشیم با این موضوعات و این مباحث و آنچه که در رسانه ها مطرح میشه، ما از خود سوال میپرسیم که خب این چی است؟ از کجا میه؟ هدفش چیه؟ نتیجهش چیه؟ رویشش چیه؟ مثلا این ظاهر جذابی که بر ما ارائه میکنه، آیا پشت سرش هم همی است؟ لایه های پنهانش هم همی است؟ ابعاد مختلفش هم همین است؟ یا چیز دیگه هست؟ و وقتی این پرسش ها ما مطرح میکنیم، در واقع درک خیلی بهتر، خیلی جامع و دقیقتر از این اطلاعات پیدا میکنیم. و وقتی این اطلاعات ما درک کردیم، نگاه ما، برخورد ما، تصمیم و واکنش نسبت به اینا متفاوت میشه و از اینا میتونیم استفاده بهتر بکنیم. یعنی سر و ناسره بکنیم، یک سری اطلاعات میفهمیم که اینا تبلیغاتیه، اینا مثلا برای که جنس خود سر ما بفروشه، مثلا اون چی میگن، مالی که در واقع در بازار فروش نشده میخواد رقمی بر ما تبلیغ بکنه که بیا تو این گونه غذا بخور، این گونه لباس بپوش، این گونه مثلا کار بکو، امثال اینها. بعد هدفش چیز دیگه است. وقتی ما به این درک میرسیم، در واقع قربانی این صحنه نمیشیم و خودیم هستیم. و همینطور بحث حل مسئله در زندگی ما، هر لحظه، هر روز با مسئله های مختلف مواجه میشیم. این مسئله هایی که مواجه میشیم، اگر تفکر نقادانه داشتیم، به جای که از یک طرف ببینیم، از زوایای مختلف ببینیم، به گونه های مختلف میبینیم، متفاوت تر میبینیم، چرای های سوالات مختلف میپرسیم، بعد اون زمان اون مسئله را از یک بود ببینیم، ممکنه اون
بغرنج باشه، بسته باشه یا غیر قابل حل باشه. ما زاویه میبینیم که یک راه حل پیدا شده، زاویه دیگه میبینه، زاویه دیگه میبینه، میبینیم که خلاقیت و پیشرفت نوآوری از همینجا شکل میگیره. وقتی یک مسئله رو ما از چند جنبه میبینیم، به جای یک راه حل ما 10 تا راه حل داشته باشیم. بعد وقتی ما 10 تا راه حل داشته باشیم، بنبست در کار نیست، شکست در کار نیست، ناامیدی در کار نیست و سراسر موفقیت، پیشرفت، نوآوری و دستاوردهای عالی رقم میخوره. کاش که در جامعه ما تفکر نقادانه و این مهارت در نسل نوین و جوان ما افزایش پیدا کنه که مسائل روزمره زندگی با یک دوست خود برمیخوره، مسائل درس، خانواده، کار، شغل، تصمیم گیری، آینده، کنکور، رشته و مسائل اینها رو با تفکر نقادانه ببینه. مثلا رشته کنکور اگه وقتی میخوای مثلا انتخاب بکنه که ما اقتصاد بخونم، یک سال بپرسه چرا ایر بخونم، اگر بخونم چی میشه، اگر نخونم چی میشه، اگر رشته دیگه بخونم چی میشه، این مثلا جایگاهش در جامعه چیه، زمینه کاریش چگونه، شغلش، درآمدش، موقف اجتماعیش، مثلا نسبتش به ما، علاقمندی ما نسبت به این گرایش درونیم، این سوالات وقتی میپرسه، خب اگر انتخاب هم بکنه خیلی جدی و محکم انتخاب میکنه و پایش ثابت میشه و اگر تغییر جهت میکنه واقعا آگاهانه و مسلط است. بله خیلی زیبا اشاره فرمودید به این نکته ای که برای جوانان خیلی میتونه های اهمیت باشه. آقای دکتر کمتر از 2 دقیقه فرصت داریم، اندکی در رابطه با مشکلاتی که میتونه عدم تفکر انتقادی در وجود ما به بار بیاره. خیلی از افراد باید در چنین موقعیت ها و در مواجهه با پدیده های اجتماعی یک مقداری سخت گیر باشن، یعنی خیلی منفعل نباشن، گیرنده منفعل بلکه تبدیل به گیرنده فعال و گیرا و این توجه داشته باشن که از چند بود به قول شما باید بررسی کنن. نبود این تفکر انتقادی و این که ما سهل گیر باشیم نسبت به پدیده های ماحول خود چه مشکلات فردی و اجتماعی رو میتونه به بار بیاره؟ من فکر کنم که ادامه شیر در وقفه بعدی صحبت بکنیم. وقتی ما تفکر انتقادی نداشته باشیم، گویا در یک تاریکی، در یک زندان زندگی میکنیم و از یک دریچه تنگ و محدود جهان میتونیم ببینیم و این دریچه میتونه یک قسمت از جهان ببینیم و از دیدن و درک کردن قسمت‌های دیگه جهان محروم میشیم. اینجایی که ما تفکر انتقادی وقتی میگیم در یک بلندای استاد میشیم و از ابعاد مختلف جهان میبینیم، یعنی زندگی خود میبینیم، کارهای خود میبینیم، رفتارهای خود میبینیم، دستاوردهای خود میبینیم، برنامه‌های خود میبینیم و عیب نقصهای خود میبینیم. همینطور ارتباط با دیگرها، با جامعه، با آدمها، آنچه که در جامعه ما امروز تعصب شما میبینید، تعصب قومی، منطقه‌ای، زبانی، لسانی، هر چی مذهبی و اینا که میبینید ناشی از همین نگاه تنگ میشه که ما حتی در قریه خود وابسته میشیم. ما 4 تا آدم که میشناسیم فکر میکنیم دنیا همیناست، بعد در مقابل دیگرها میستیم که قریه دیگه، ولسوال دیگه، ولایت دیگه از ما نیست. این نگاه تنگ و بدبینانه و تاریک اندیشی است که ما این گونه تعصب پیدا میکنیم، یا نسبت به زبان وقتی تعصب پیدا میکنیم، نسبت به قوم یا نسبت به جنسیت تعصب پیدا میکنیم. وقتی تفکر ما تغییر بکنه، خب نگاه میکنیم که خیلی انسان های شریف تو قریه پالوی ما شاید باشه، ممکنه مثلا در اون کوچه و طرفی ممکنه باشه، یا ممکن در اون نهاد آموزشی دیگه باشه و همینطور نگاه ما خلاصه وقتی تفکر انتقادی نبود در تاریکی است. وقتی تفکر انتقادی آمد ما در یک روشنایی قرار میگیریم، تفکر ما باز میشه و درک بهتری از شرایط رو پیدا میکنیم. آقای دکتر از صحبت های بسیار عالی شما واقعا اشاره جامع و پرکاربرد بود نسبت به این مسئله. دوستان عزیز و ارجمند، گزارش اومده نشر است به اتفاق یک دیگر ببینیم و انشالله در ادامه بیشتر در رابطه با تفکر انتقادی و راه های پرورش این مسئله در وجود خود صحبت خواهیم کرد. خب تفکر انتقادی به معنی اندیشیدن، تحلیل کردن، استدلال کردن، یکی ما درست و غلط از همدیگه تفکیک کرده بتانیم و یکی چرا تفکر انتقادی ما ضعیف هست، این میتونه دلایل مختلف داشته باشه. از جمله چیزی که خیلی سریع به ذهن ما میرسه ای حجم سریع اطلاعات هست. اطلاعات متاسفانه چه از طریق منابع معتبر یا نامعتبر به قدر سریع نشر میشه که ذهن مردم مغشوش شده، کس فرصت پیدا نمیکنه که در مورد یک موضوع تحلیل بکنه، بررسی بکنه، فکر بکنه.
دلیل عمدهش این میتونه باشه و دلیل دیگه ایش هم این هست که عدم اعتماد به نفس است. تعداد زیادی از افراد اعتماد به نفسی را نداره، جرأت نداره که وقتی یک اطلاع یا یک موضوع را باخبر میشه سوال بکنه، انتقاد بکنه، مخصوصا در جامعه امروزی ما در جامعه افغانستان که فرهنگ عدم پرسشگری خیلی رایج است. پس سوال نمیپرسه، زمانی که تو سوال نپرسه انتقاد نکنی به این معنی که اون موضوع رو پذیرفته. این متاسفانه خیلی شایع هست. و مسئله دیگه که خیلی مهم هست فشارهای گروه های اجتماعی هست، از جمله مثلا زمانی که یک فرد یک موضوع را میشنوه با اون که اگرم میفهمه که غلط است، اشتباه است، ولی چون همخوانی با اون گروه خودش داره، با اجتماع خودش داره، این را میپذیره. به این دلایل هست که تفکر انتقادی ما خیلی ضعیف شده. به خاطر اینکه از معلومات خود استفاده نمی کنن، میرن سراغ دنیای معاصر، دنیای تکنولوژی، زیادتر از استفاده می کنن، هوش خود از او استفاده نمیشه و به جایی که کتاب بخونه، مطالعه بکنه و یک از نقطه قوت خود استفاده بکنه، میره سراغ منابع دیگه. من فکر می کنم که مهمترین عاملش برمیگرده به اینکه ما آموزش ما و نظام تعلیم و تربیت ما و آنچه که در درون مکاتب اتفاق میفته در ذهن و روان شاگردان ای بالاخره روشن نمیشه که دانش آموز یا هر فرد هر انسانی با توجه به قضایا، اخبار و بالاخره حوادثی که اتفاق میفته چگونه برخورد بکنن. یعنی ذهن زنا و اندیشه ایشان قسم بارمیه که هر پدیده، هر اتفاق، هر حادثه ای که اتفاق میفته هر معلوماتی که در مرحله اول اینا میبینه و ذهنشان برداشت میکنن او را میپذیره، توان یا بالاخره برداشتی رو نداره که پیش خود تجزیه و تحلیل بکنن یا حداقل دنبال منابع دیگه بگرده یا حداقل نظریات اهل خبره را یا کسایی که بهتر تخصص دارن اونا رو ببینه. در مرحله اول خودشان اون رو میپذیره و تحت تاثیر قرار میگیره. من فکر میکنم که اساسی ترین عاملش این است که ما نظام آموزشی ما در قسمت تفکر انتقادی و یکی بالاخره ذهن هر فرد و هر دانش آموز انتقادگر بار بیایه و کنشگر بار بیایه و هر مسئله را باید تجزیه و تحلیل بکنه، این اتفاق نمیفته و اکثرا با همون روش سنتی بالاخره کار پیش میره و منجر به این میشه که دانش آموز اصلا تفکر انتقادی نداشته باشه. اساسی ترین عاملی هست و در کنارش میشه گفت که ما فضای خانواده ها را یا در کل جو و شرایطی که دانش آموز در او فضا برای دانش آموز حاکم هست، اینا هم تأثیر داره که بالاخره در عموم نه تنها یک دانش آموز بلکه همه اعضای خانواده، همه اطرافیانشان، همه امی حس را داره و همه منجر، همه بالاخره دچار از این هستن که هر اتفاق، هر حادثه‌ای که بیفته اونا فورا تحت تأثیر قرار میگیره و اصلا نمیتونه که همو احساساتشون کنترل بکنن یا اینکه حداقل برخورد آگاهانه و درست داشته باشد. نظریات هموطنان عزیز ما در رابطه با تفکر انتقادی را دانستیم و برای ما این پرسش حل شد که تفکر انتقادی و چه معنا میتونه باشه و تا چه اندازه‌ای در زندگی مدرن ما که همراه و آمیخته با اطلاعات و ارتباطات هست میتونه حائز اهمیت باشه. آقای دکتر تشکر از صحبت‌های بسیار بسیار خوب شما. پس فردی که حالا به دنبال این هست که زین بعد در موقعیت‌های مختلف در مواجهه با اتفاقات، رویدادها، اخبار و داده‌هایی که شکل می‌گیره باید تفکر انتقادی داشته باشه، چگونه می‌تونه این مهارت در وجود خود بیشتر پرورش بده؟ خیلی عالی. به نظر رسید که نظریه آقای آدام گرینت هم اینجا یاد بکنم که آقای آدام گرینت یکی از محققین بسیار برجسته در مورد تفکر و تفکر انتقادی است. کتاب نوشته کرده تحت عنوان دوباره فکر کن. اگر این کتاب دوستای عزیز بینده ما تهیه بکنه و مطالعه بکنه و دقیق مطالعه بکنه خیلی میتونه در زندگیشون اثرگذار باشه. این که ما حقیقتا در زندگی یک شکلی ساخته شدیم، پروریش یافتیم و ذهنیت ما، باورهای ما، نگاه ما، نگرش ما شکل گرفته و بر اساس اون آینک به جهان میبینیم و قضاوت میکنیم، پیش‌داوری میکنیم و همه چیز رو میپذیریم و این گونه. بعدی که ما دوباره فکر کنیم، یعنی واقعا یک بار در مورد آنچه که در دنیای درونی ما و در دنیای بیرون اتفاق میفته فکر کنیم که آنچه که اتفاق میفته همین است کلشان،
یا مثلا آنچه که یک رسانه بر ما عرضه میکنه با او ظاهر جذاب و مطلوب و خوشایند واقعیتش همین است، پشت صحنهشون هم همین است، یعنی دوباره فکر کنیم و بیشتر فکر کنیم یا متفاوت فکر کنیم و مثال اینها. که آقای آدم گران جالبه اینجا 5 تا سطح یا مرحله در یک هرم بررسی میکنه. میگه یک مرحلهش تفکر رهبری قریه‌ای هست یا مثلا آدم‌های سنتی که نو فکر میکنه ما علامه دهر هستم، همه چیز رو میفهمم، در حالی که سر دانسته های خود، سر باورها و مفکوره خود شک نمیکنه، سوال نمیکنه که فکر من صحیح هست یا نه. دومش سیاستمدارای که اینها میگه من خیلی چیزا رو میفهمم، دیگران نمیفهمه. و سطح بعدیشان هم کسایی است که نظر پرداز است و اینها هم به هر حال همه چیز دان خود میدونه و دیگرا رو فکر میکنه چیز نمیدونه. بعد در لایه چهارم یا سطح چهارم میگه آدم هایی که تفکر انتقادی پیدا میکنه، تفکر انتقادی به این معنا که به ذهن شک موضوع خلق میشه که شاید این دیگرام درست بگویه، شاید چیز دیگه موجود داشته باشه، شاید موضوع مرتبط دیگه هم باشه، اطلاعات واقعی تر دیگه هم باشه، راه حل دیگه هم باشه. همین که شاید، همین که یک ایده خلق میشه، همین که سوال خلق میشه که ممکنه چیز دیگه هم باشه، میگه از اینجا نکته کلیدی رقم میخوره. یعنی خیلی آدم ها در اون 3 لایه قبلی دنیای از توهم زندگی میکنه و زندگی تکراری رو پیش میبره. اما وقتی تفکر انتقادی یعنی سوال پیدا میشه در ذهن آدم ها. بعد میگه وقتی این سوال پیدا شد که شاید راه حل دیگه هم باشه، نه شاید گپ شما هم صحیح باشه، شاید گپ دیگری هم صحیح باشه، اونجا ما گوش میکنیم گپ طرفه، اونجا فکر میکنیم، مطالعه میکنیم، تحقیق میکنیم و شروع میشه مرحله چهارم رقم میخوره که خودشکوفایی، رشد و یادگیری. بعد بر اساس این نکته که خواستم کمک بگیرم، ما اگر میخواییم تفکر انتقادی رو در خود رشد بدیم، اولین نکته ای که این ذهنیت در درون خود پیدا کنیم و خلق بکنیم که آنچه که فعلا هست همه چیز این نیست. آنچه که من فهمیدم، آنچه که من انجام میدم، آنچه که اتفاق میفته، آنچه که به من نشان داده میشه، عرضه میشه، رسانه ها پیشکش میکنه، همه چیز این نیست. یا مثلا آنچه که یادم میگه همه چیز این نیست، یا اونچه که من حکم میکنم، پیشتواری میکنم این نیست. این ذهنیت باید پیدا کنم که چیزهای دیگه هست، لایه های پنهانی هست، ابعاد دیگه هست که نیاز است اونها هم دیده شوه، مورد توجه و بررسی قرار بگیره، تحلیل شوه، بعد یک تصمیم گرفته شوه، ما یک نفر قضاوت کنیم، محکوم بکنیم، یا مثلا فرض کنید خود حق به جانب بدانیم یا کس دیگر، یا یک مطلب مثلا با او سر سپردگی پیدا کنیم، بپذیریم بکنیم الا و الا همین است. خب پس اولین نکته ذهنیت ما باید پیدا کنیم. نکته دومی که جسارت زیر سوال بردن رو داشته باشیم. یعنی ما این شکلی که عادت کردیم، وابسته شدیم، مثلا طبیعت میکنیم، همین حالت زیر سوال ببریم. بگیم غیر ازی باید باشه، چیز دیگه ای، هر امکان دیگه وجود داره. وقتی ما جسارت پیدا کنیم کار بسیار بزرگی میشه که بعد از پیدا کردن ذهنیت ما جسارتی تغییر هم داشته باشیم، متفاوت فکر کردن داشته باشیم، از قالبی که در او شکل پیدا کردیم از او قالب گاهی اوقات بیرون شویم، رها شویم، از جایی که نشستیم حرکت کنیم، از زاویه‌های دیگه هم به موضوع ببینیم. مثلا وقتی پیش تلویزیون نشستیم میبینیم که تلویزیون بسیار برنامه جالب پخش میکنه، یک بار سوال کنیم که خب از کجا، چی، چطور، چگونه، هدف چیه، نتیجه چیه، اگر چیز دیگه باشه چی میشه. خب وقتی این گونه سو جسارت میکنیم، بعد اتومات بحث سومش مطرح میشه که ما پرسش های خوب بپرسیم. پرسشگری کلیدی تفکر انتقادیه. یعنی بعد از این که ما باورها و ذهنیت خود باید تغییر بدیم و جسارت داشته باشیم، باید همیشه بپرسیم. همین که سوال بپرسیم، اون شالوده‌ای که قبلا شکل گرفته و فرو می‌ریزه، کلاً تغییر میکنه. وقتی بپرسیم چرا این کارو میکنی؟ چرا این گپ میگی؟ چرا این کار اینطوری شد؟ مثلا چرا می رفتار میکنم؟ همین که چرا می رفتار میکنم، اتومات جوابش میشه که تو در یک دنیای دیگه هستی، تو باید تغییر بدی، کلی چیزی نیست، چیز دیگه امکان داره، چیز بهتر از این امکان داره، راه حل بهتر از اینه، تصمیم بهتر از اینه، برخورد بهتر از اینه. مثلا بعد این سوال پرسیدن خود همیشه، یعنی دوستای ما که برنامه میبینه پیشنهاد میگه که در هر کاری سوال بپرسن و مهارت پرسشگری رو در خود تقویت کنید. پرسشگری به معنای این که غربال کنیم، زیر سوال ببریم، لایه های دیگه و بخش های دیگه هم ببینیم و درکی بهتر و جالبتر و همه جانبتر از یک موضوع یا یک بحث یا یک اطلاعات یا یک ارتباط دریافت بکنیم. بعد این موضوع رو وقتی که انجام شد، بعد شروع بکنیم به تمرین کردن، به اجرا کردن و دوام دادن. در واقع تفکر نقادانه این گونه نیست که با یک
یک برنامه تمام شود. در طول زندگی را اجرا بکنیم و استفاده کنیم، هم در دنیای شخصی خود، هم در دنیای ارتباط اجتماعی و آدم هایی که در جامعه هست، همه ای کار انجام بدیم، در واقع تفکر انتقاد در جامعه ما رشد میکنه. این راهکارهای ساده شان است. خیلی عالی. و حتی میتونیم به دیگران هم آموزش بدیم، کسایی که مثلا زیر مجموعه یک کار یا یک گروهی هستن، حتی به کودکان هم که کما بیش با این مسئله آشنا باشن تا اینکه در زندگی آینده خود بتونن راه درصد بیشتر که اول که بر خود خیلی سخت مویر ایجاد بکنیم، یعنی اون ذهنیت و اون جسارت و پرسشگری و تمرین داشته باشیم، ولی بر دیگران خیلی طبیعی. در خانواده مثلا وقتی ما با پسر کوچیک خود یا نوجوان خود صحبت میکنیم، میگیم به نظر تو چی؟ خب وقتی با همکار خود کلی بسته نمیگیم الا بالله همین گونه که من میگم انجام بدید، خب به نظر شما چی گونه بررسی کنید، ببینید راه حل های مختلف، کلی راه ها باز میشه، تفکر انتقادی به وجود میاد، رشد میکنه. بله، تشکر میکنیم آقای مطهر عزیز از صحبت های بسیار بسیار عالی شما، نکاتی که اشاره فرمودید، و هم اکنون باید از حضور گرم شما هم خداحافظی کنیم. برای شما آرزوی موفقیت های هرچه بیشتر از خودمان میترم. تشکر از شما و از همراهی شما عزیزان هم تشکر میکنم. انشالله که برنامه امروز مورد توجه و قبول همه شما عزیزان واقع شده باشد در مواجهه با موقعیت های مختلف زندگی. پدیده ها، اطلاعات و داده هایی که سر راه ما قرار میگیرن، خیلی سهلگیر نباشیم، گاهی اوقات باید سخت گیر باشیم و گیرنده فعالتری باشیم، برای که بتونیم ارزیابی درستی نسبت به موضوعات داشته باشیم، تحلیل کنیم و نکته درست و دقیق از اون مسئله استخراج کنیم، تا اینکه متأثر از اون پدیده هم در زندگی قرار نگیریم، تا آشوبی هم در ذهن ما و هم در اجتماع پدید نیاید. برای همه شما عزیزان آرزوی لحظاتی همراه با شادی و آرامش میکنم از خداوند مهربان. تا برنامه دیگر و دیدار مجدد، همه شما رو به الله پاک و بی‌نیاز می سپارم. خداوند یار و مددگار همه شما.